فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. آقای رئیسی از قصرقند پرسیدن که در حالت جنابت ذبح کردن بز و گوسفند چه حکم شرعی داره؟ بفرمایید. درباره جنابت یک نکته رو جا داره که من خدمت بینندگان عزیز من اینو مطرح بکنم. در زمانی که انسان جنوب هست و در حالت ناپاکی هست، از این که زن باشه در حالت عادت ماهیانه باشه یا زن و مرد در حالت جنابت باشن، اینها نجاست جسمانی و ظاهری رو ندارند. یعنی نجاستی که هست یک نجاست معنوی و حکمی هست، به این معنی که این فرد اجازه نداره که نماز بخوند یا مثلا قرآن رو دست بزند، یا زنان در این صورت مثلا اجازه ندارند که مثلا روزه بگیرن. این حکمش فقط در این اندازه هست. نجاست ظاهری و نجاست جسمانی در واقع مترتب نمیشه بر جنابت. پس بنابراین انسان در حالت جنابت پاک است. این اتفاق افتاد که در یک روزی رسول الله صلی الله علیه و آله در یکی از کوچه های مدینه می رفتند، یکی از اصحاب رو ملاقات کردند. رسول الله صلی الله علیه و آله سلام کردند، اون صحابی جوابشون نداد. رفتند خونه، دوباره بعد از مدتی دوباره برگشتند، اومدن محضر رسول الله صلی الله علیه و آله و معذرت خواستند که یا رسول الله ببخشید من به خاطر این جواب شما رو ندادم که در حالت جنابت بودم. رسول الله فرمودند که سبحان الله، مؤمن نجس نمیشه، مؤمن در هر حال پاک هست و این نجاست یک نوع نجاست حکمی هست. یعنی در این زمان انسان اجازه نداره که نماز بخونه، به قرآن دست بزنه، یا زن در حالت عادت ماهیانه و نفاس نمیتونه روزه بگیره یا نماز بخونه. از نظر بدن و ظاهرش هیچ گونه نجاستی مترتب نمیشه و عرقش، لعاب دهانش و در واقع اینا کاملا پاک هستند و به هیچ عنوان نمیشود اینا رو حکم نجاست بر اینها صادر کرد. اما درباره ذبح طبعا هیچ اشکالی نداره. وقتی که یک انسانی مالا ببینید در مورد یهود و نصارا که اهل کتاب هستند و به این کیفیتی که ما غسل میکنیم و این احکامی رو که ما به عنوان جنابت و طهارت و نجاست در نظر ما هست، برای ما تدوین شده از نظر فقه اسلامی و شریعت اسلام، اینها برای اهل کتاب نیست. اما باز هم الله متعال صراحتا در قرآن کریم ذبیحه اهل کتاب را، با اینکه یهود و نصارا هستند، شاید هم در حالت جنابت باشند که این در واقع حیوانات را ذبح میکنن، اما باز هم الله متعال ذبیحه اونها رو برای ما حلال کرده. پس بنابراین ذبیحه مسلمان به طریق اولا، اهم از این که زن باشه یا مرد باشه. و این درباره ذبیحه بعضی تصور میکنند که برای زنان جایز نیست که در واقع ذبح بکنند و ذبیحه زن شاید مکروه باشه یا اصلا برای زن جایز نباشه، چون این چیزی اصلا وجود نداره. و در روایتی هست که در زمان رسول الله صلی الله علیه و آله یک کنیزی گله‌ای رو داشتند و یکی از گوسفنداش در حال مرگ بود، برای چراک برده بودند و ایشون در اونجا حتی کاردی هم همراهش نبود. یک سنگی رو شکافت و قسمت تیزش رو برداشت و سر اون در واقع گوسفند رو برید. بعد از این اومدن در محضر رسول الله صلی الله علیه و آله در شهر که اومدن، مردم اون خانواده می‌خواستند این گوشت رو بخورن. گفت نه، این گوشت رو شما نخورید مگر من برم پیش رسول الله صلی الله علیه و آله اجازه بگیرم ببینید حکمش چی است. اون از این نظر می‌خواست حکمش بپرسه که من با کارد اینو ذبحش نکردم، با سنگ ذبحش کردم، سرش بریدم. رفتن پیش رسول الله صلی الله علیه و آله و ایشون گفت هیچ گونه اشکالی رو نداره. این رسول الله نفرمودن که چون که کسی که ذبحش کرده زن هست پس بنابراین گوشتش مکروه، حرامه، نباید بخورید. هیچ گونه تفاوتی رو نداره. ذبیحه زن و مرد جایز هست، حلال، هیچ گونه اشکالی رو نداره. و همچنین ذبیحه یک جنابت هم چه زن باشه چه مرد باشه در این حالت اگر ذبح بکنند حلال، هیچ گونه اشکالی رو نداره. و حتی یک مورد دیگری در بسیاری از مناطق هست، بالفرض اینو چی میکنن و چون که در این برخی از مناطق این رواج پیدا کرده، میگن ذبیحه کسی که ختنه نشده حرام، جایز نیست، چون این چیزی هم کاملا مطلقاً وجود نداره. وقتی که انسانی مسلمان هست ذبیحهش کاملا 100% حلال هست، چه حتی بسم الله گفته باشد و یا حتی بسم الله هم نگفته باشد، باز هم ذبیحهش حلال هست و هیچ گونه اشکالی را نداره. و جالب هست که امام ابن منذر هم در این زمینه اجماع را نقل کرده که یعنی اهل سنت و الجماعت از گذشته و به اصطلاح حال همه اجماع دارند، اتفاق نظر دارند بر این که ذبیحه شخص جنوب هیچ گونه اشکالی را ندارد و کاملا حلال.